خود نام ازی چیه؟ ازلان. ازلان تو کجا آمده امروز یار؟ ها؟ ازلان کجا آمده؟ یعنی ازلان که است شهر مخرج. یعنی تا بس الک صحیح. دوستا اینی رضا فالورایز ماستا که ما اینجا ویلاگ تیار میکردم برای شما دیگه اقنامات که مورم در ویدیو بگر مو فالوور شما استی مو ویدیو شما سیل منی دیگه خدا اگناره کچا کنه خدا اگناره علی سالی جور کنه که اگنا ویلاگ از مرا سیل منن خانوالای زگنا ایکی زگنا دیگه خدا تمامی زگنا را نگاه کنه اینی کستا در فرمایش از این نونوها ما اگنار درو ویدیو منم دبنه چینل خو دیگه خوش باشین بچم مادرو جور باشین یک خنده توم کنو نه این خنده یاد نداره یعنی نه خنده منه یعنی میت جور باشی مادرو دوستا برادر السلام علیکم ما هستم آقا کاظم اور امروز روز جمعه است امدوم د دیم که است اور گفتم یک ویلاگ تیار کردم چرا که روز جمعه اینجی محفل بسیار گرم است اور شغلی مردم است ای قنداری برادرای ما و شما که است دیگه درمندر من نمیجی خواه است اینی درمندر برادر توخین بالاشو برادر بالاشو یار یک لاف بگی یک شاف بگی یک لاف بگی یار درمندر صاحب اینی درمندر مگه خود خوره ایسون سیل کو درمندر درم صاحب اینی امیتابh بچن کجا کدام اولوش که است امیتابh بچن یک نام که است نه اینک د چیمشی یک نام امیتابh بچن یعنی جه اور ویرو یان اور گبر کدام شما است گبر صاحب خو ای گبره اوه واقعا یار شکلم ملاو مشکم تا گبر زبردست یار یکی تو بیا که کارا او خودش کلارش نه خو گناه که شما گبر هستید خودی گویا او نامه دیگه خودش گبر فیلمانی آقا جان ای گبره یا گڑبڑه گڑبڑی صحیح گڑبڑه دیگه ای گبر نیه خو درمندر زیاد خو ای رحمت سیٹ ہے عامر بھائی خو اور درمندر چاری تر لم دادا یار در زیاد نام شاجی ما کم مانده ایم که امروز چی خورده چیز کار کرده والا امروز کم ذره ایت خو ها اینجا صبح آمدم ما خو یک کم ذره صفایی خو آن بس دیگه چای مای جور کدوم بلدی انڈی والا خو آن ازی خاطر کم ذره مانده شدم خو دیگه ای چیز پخته کده آوردن شما والا امروز بریانی آوردم بریانی همینجی پخته منین یا از خانه آوردم از خانه چرا اینجی پخته نمونین نموشه دیگه شاجی نالی که است یک شکست یک بجه می یک شکست 12 بجه می خو بس این طرح که هر هفته که است بله یک نفره خو یک روز مثال یک جمعه یک نفر میاره بس دیگه جمعه دیگه میاره بس دیگه هر جمعه که است شما بریانی وغیره می چیزا یک روز یک جمعه بریانی شد یک جمعه مثالی چاول گو یا کیما یا میکس دیگه هر رقم که پیش آمد خو قیمه هم پخته منین شما کیما روش هر چی خو کباب خو زبردست یا خو زبردست دیگه گڑبڑ بگی گبر نگی گڑبڑ صاحب چی شده یار از خلیل جان انترویو نگرفتی خلیل جان چیز کار کرده بگو رخوا کرده چپلی مپلی دوزی کرده که بازی مونه اینیه خو گربر گڑبڑ استادن خو مثالی هر بندلی ورق که است ها 52 دانه خو این می تمامیش حساب میگیره مگر امی وقتش کار نمیکنه مگر آخر که است پیش ملا بوره نه که وقت از این کار بیده خب شاجی تا 51 خوب صحیح حساب میگیرم 52 که است یاد چی میگیره خو موقع زیاد شما دیگه یاد داره گڑبڑ دیگه شما فالتو گبر میگین ما میگم گبر نیه گڑبڑ از اون انترویو نگرفتن آقا
اسکی ازی رحمت رحمت سیت او چیز کار نه چی خوبی داره مظلوم و مظلوم منی از ما که است بسیار شریفه خب بسیار شریف خب در حساب چیز مگر در حساب کاروبار که است یک نمبر ٹاپ کلاس دی خب دیگه گو چپلی دوست خونی من شما چپلی دوز امروز نامده نماده نه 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 او رفته که چمپل منپل دوزی کنه خب خب چلو صحیح है भाई اینال یک پارتی دیگه ما اون اونجا گشته خو یک پارتی شما اونجا امونا روی که است نه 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 بسیار خوب بسیار خوب خب چی بگم اونجا رفته اونجا کی رفتی اونجا بسیار خوب استادای دیگه پارتی شما آن منی اونا که است خوب تاش بازی مونن آن منیزی انالی منیزی پارتی که است بریالای خوب استاد بریالای او استاد چیز است د تاش خوب بازی مونن هم یار دفعه کی بازی کرده وقتش نداره مثال یار دفعه کی بازی کرده صفر خورد یار زبردست حال بخیر چای جور باشه چای نکم بخیر چای جور باشه چای بخور باز ان شاء الله خو کلچه قنداری موردن که نه حال مایر رفته بایر او زبردست دکان است ماین مایر خو زبردست و علیکم السلام خو اینیسم بیا یار اینیسم بیا که و علیکم السلام چی احوال خوبه ٹھیک ٹھاک جو رسن یار اونسم بیشی روی بیشی یار یا نمیتر خو ایچی کمال داری بسیار یک شریف انسانه و شریف رحمه انترویو نمونه بسیار خدمتی خو تاش بازی که است یک نمبر ایگو لوچگی شیر بگی که مردم خوش کنه ویدیو را شریف را چی کنی یار شریف است مگر تاش بازی که است یک نمبر میراری گبره خو گڑبڑ خو ای گڑبڑ ها میراری گڑبڑ صحیح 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 لینین که است استاد خو مکانیک مکانیک یک نمبر استاد صحیح صحیح یک نمبر صحیح صحیح جگه کلگی یک لمبر ہے برادر دو نمبر نہیں ہے کس نمبر خو چلو ٹھیک ہے یار خوش باشین یار یعنی دو نمبری خیلی اینجا مشاهده رو تاش بوده یعنی دیده یعنی شما بگین که دو نمبر نہیں ہے یعنی اینجا کسا نه یعنی گڑبڑ چطور کسا نه تقسیم مونه برو یار خیلی چاپ لوچک معلوم میشه مر قمارباز معلوم میشه ایده گو ٹاٹ گڑبڑ ماٹ کیه مور نشان بدی گور ایده بنه گو ٹاٹ ماٹ خو نمندی علی گور بنش بدا شاعری شی بسای کو نه زین جگه گڑبڑ اسکانی وارش بلی چمیلا بیا رائٹ ویره لکو یا نه گڑبڑ صاحب برادرها هر جایی که مروم امروز این قنداری برادرای موشوما کسته این تاٹ ماٹی که نام واسکه ده اینجی تاش میچلید اینجی لودوه یعنی چی حال صاحب شما جا هستین برادر شما خوب هستین هر جمعه ما این شما ناغه نیه شما صحیح دوستا ام دوم اینجی د دویمنه کمپ ازی برادرها کسته یک کمپ از نه اول بود که ویدیو کدوم دویمنه شی بازی سیمنه کمپ از ایگنا است که نه ایگنا ام هر جمعه اینجی مایه نه ناغه نیه قصابم ناغه منه یار یک روز گوشت کچ کدو کسته نه شما ایج ناغه نمونین خو هر جمعه استین صحیح این ایگنا بایی زنده دل مردم است توخیم که هر جمعه ایگنا کسا برای پیکنیک کدو ماین یک روز خوب تیر کدو کرخصه چرده مورین اونجی کرخصه اونجا حالات درست نیست رایش کچه خو کرخصه خو شما خانه شما منجی است؟ نه بروری است اونجی نزدیک دیگه برای شما کار خو صحیح دوستا این تاشم میشله درو اور چای سوز دورشی میشله کچی کلچه هم است یعنی بایی
کلچه قنداری आहे ना فهمیدی دیگه نالی یک کوب چای کدی کلچه مام تای بینی منم امی قصخو حق از ما جور مشکی ها خب نان مان چی خوردین امروز نان دیگه امروز خوب چاول بود چاول گوشت بود خب آن دیگه خوب خریش ماس بود و مثلا بوتلا بود و خوب ماشاءالله خیلی زبردست نان کردم خب چرا قیمه میمه نمخورین شما قیمه دیگه نمیشه دیگه بس هفته ما سبزی میخوریم یک جمعه فهمید برنج بزنیم خیلی گوشت خب بله خب شو جمعه در خانه شب جمعه هم دیگه او خود ضروریه او خود ضروریه نه چاول گوشت کسته خیلی ضروریه خب اونجا شو جمعه هم ناغنیه در خانه گوشت و پلاو است هسته که هسته مشهوره در باره دوباره قنداری قنداری مشهوره شو جمعه گوشت چاول هسته آن چلو صحیح اجی خدا نگاه کنه برادرای مورا آن تمام شما تمام برادر هستی فهمیدی دیگه زنده دل باشین خوش باشین اینمیتر خوب وقت ترکین امو ترم خو یک روز انسان از دنیا موره ठीक है ना امو از تو هست که امروز خوردی اونم از تویه دیگه دست خالی موری چطور خوش باشین برادر این اینجی توخین دوستا که چی قسم رنگ برنگی گلگلابا کسته نه بر شده کدام شی؟ ای کدام است؟ شیرت والا زبردست رنگی توخین دوستا یعنی ای قسم هم گلگلاب است زبردست یعنی هم خو گلابیه یعنی کم زرد رنگ است منیزی ایش سفید شو که این ای اناریه خب شما تمام قسمای زیر خبری نه خب امروز جمعه ها امروز جمعه 4 اپریل نه 4 اپریل خدا روز مبارک کنه انشالله این ولایت مو دیگه مو ساعت شما مونی که برای جوانا برای قوم و برادر باید تفریح کنه گفته که لذت ببره یک لذت بیشه فوتو بگیره البته منتی نکنه گلاش منتی نکنه نی برای خوبصورتی دیگه تمام باید گفته که تو کنه برای خوبصورتی نه ماشاءالله مختلف گلای دیگه مختلف رنگا یک اینجی مختلف رنگا گلگلاب است یک د خمینی اسپیتال هزارتون اونجیم که بسیار خوب رنگا گلگلاب است که موتر کی اینجیه یعنی دوستای چی قسم گلگلاب است اینجی سلکی मास्टर साहब सलाम अलैकुम क्या हाल सर ठीक ठाक खैर खैरियत खो शलीली ई यार ज़बरदस्त एनी शलीली रंग है दोस्ता तो खिन गुलगुलाब त्याची रंग असतं अनार ओरी नाही बिलकुल शल्ली अनारी ओन कसं बस दिगा हो सुंदर ओन पेश कसं दोस्ता इन तो खिन एक रंग कैसा ना इनी मस्त है इनी रंग शी तो खिन कलर शी इनी ने रंगाय बदली म्हणा इनी रंग खूप बदली म्हणा वाह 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 जबरदस्त तो यानी देता रंग बदली दर यान ये रंग खुर बदली म्हणा अमुतर की इंसान खुद खुर बदली म्हणा गिरगिट रंग खुर बदली म्हणा और अमुतरी खूब इनी चीज जबरदस्त रंग दीदे जबरदस्त और एनी कलर एनी सेलकिन दोस्ता खरबूजाई रंग यानी खरबूजाई रंग गुलगुलाब है दोस्ता सेलकिन بسیار بهترین بسیار بهترین زبردست یعنی سفید گلگلاب تو خین دوستا که مگه سفید گلاب یعنی گلگلاب سفید یعنی زرد
نه مردم دبار کلیپ تیار منم برای دوستا که خوش دارن دیق موشن برای از جایای خو شمار نموگم اما گناه که در این چیز در پاکستان نیه خب شما هم کسی اینجی چوکی موکی ٹیبل تمام چیز برابر یار از خانه موینی خیش موز کراچی می خب میمان ها یور گفتی بو کم پیکنیک چکر برشنی خب دیگه جای خپل زمو بستر شد دیگه ختم شد نه در دیوال بند بین چهار دیواری بالکل دیگه بس گفتم بریم د میډیم خو نزدیک می مین خانه می بریم استیشن بالکل ام خیش ور دی چکر یم صبح نه دیگه صبح مور خانه خب از کراچی کدام جایم در منگاپیرا حسین گوڑ والا ہے السلام علیکم کاظم صاحب چلوال برا جان شور خیر بخیر شما ولاگ از مور سیل منین یا نمونین نمونه ما به وقت ولاگ دکان دعوت کردم دکان نما دیم در کجا کدام دکان فلورا کالابورد کالابورد یار در او ٹیم که است دیگه علیمچی بگم که خانوالا مریض شده بود نه خو خانوالا مریض شد ما एकदम تو تا کده واپس آمدم دیگه جور دیگه شوزا میگه شوزا ویدیو جور باشین انشالله کراچی که آمدم دیگه دفعه انشالله لازمی بیا ضرور چیز شما را ولاگ شما تیار نم بخیر انشالله د اتور بازار خو کدی اتوار بازار ملاو شدیم جمشید بای بودین نه دیگه زبا دیگه ما دکان کویگم تو رافت دیگه نه جور باشی خوش باشی محترم دی یک گلاس چای مای خورده گلاس بندار کدا خوبه خوب موسم است بعد واپس کراچی گرمی الان یک دو روز بعد مورم دیگه غزان بخیر واپس کراچی گرمی زیاد شده امروز بسیار گرمی امروز اول کدا بسیار گرمی خو نه صحیح دوستا اینجی که است در دیم یعنی جوانای ازمو که است نان مخرن درو اور یار شما قز لیت نان مخرین ای ٹیم خو 4-5 بجه خواستن چند دیگه اسپورتسمن های می چایم نان مخرن خو چیز بازی منین شما که اسپورتسمن مگین اینجی پورا دیگه شاک فوتبالر راج همشتا خو صحیح ایش کیپر مویا ای چی رنگ کیپر ہے کہ روی خروشن کرے گین که گول کی بورا دیگه خو نیمه جان بورا مگر گول نشده باید خو بسیار خوب یار ایتر گول کیپر خو لازم است کی اموت بازیا بنا که کم از این جیم که سنر چیزا کنیم یار کبابای شما رشو بیدم ای بغیر چکنی چی فایده یار ای چی رنگ کباب خوب ای خو ای طرح است که گو کدو شنا اور کولا ولی سر شنا باشه من اینجا مو شجر بیرار گفتی خو 10 بجه تیار باشی 12 بجه هم دار خو سامان آر گرفتن خو فاتی رو میتونی گرفتن خو صحیح چلو عیش کن انجوای کن علمی عمر شماست که باید شما انجوای کنین خوب زندگی تیر کن ٹھیک ہے نا اگر میں خانین خوب بے خانین خوب از دل خوب بے خانین کارنین که دل خوب کار کن صحیح لوچگی مچگی نکنین دیگه خاندانی ولام است خاطرنی ولام بسیار زبردست بسیار خوش شدم بسیار خوبه که باعث شرمندگی جور نشین برای والدین خوب باعث فخر جور شین ٹھیک ہے دوستا همین جی ویڈیو رہن منم قدم سی نصیحت امروز کی جوانار مگم کی باعث فخر جور شنا برای مادر پدر خوب باعث شرمندگی جور نشنا خوش باشین دوستا